اینجاست که میگن باغ داباد. Can I have one? مرحبا arkadaşlar. سلام بچه ها. امروز کله داریم. دهن نگاه کن. Hello guys. خواهیم بریم که بازش کنیم. تو واقع یه چنگال از پشت نمیتونن برامون بیارن. نمیخوایم. اول زبونش رو باز میکنیم. وای. مغز انگلیسیش هم نمیدونم چی میشه. ترکیش که میشه کافا. کافام کاریشته همونه. چی شده دندوناش هم مراقب نبوده ها. مسواک نزده. چی داریم؟ واو زبون رو نگاه ها. داره حالا پوست زبونش هم در میاریم و از اونجایی که نمیتونم تحمل کنم و قول میخوریم یکم. مهلت هم نمیدیم سرد بشه. عجله داریم. پوست رو بعدا در میاریم دیگه. حالا خودتون میدونید. میذاریم گوشه سرد بشه. نمیدونم یکم گوشت رو نگاه کن. اصلا گوشت رو نگاه کن. گوشت لخمه ایت میت. به این حالت الان هم یه تیکه دیگه از مغزشه کافا. رایزن مغز به انگلیسی چی میشد؟ برین. همون برین. برینی که از پشت صحنه اشاره کردن. دیگه چی داره؟ چشماش هم چشما رو در بیاریم. فکر کنم سرعتتون رو باید بریم بالاتر چون من خیلی گرسنم داره میشه. بله از پشت صحنه اشاره میکنم که من که دارم میخورم. حالا یه پشت صحنه رو کاری نداریم. چشماش سیاهیش باید در بیاد. نه کافون کارشته در بچه ها میگن. سیاهیش رو در میاریم.
آی آی وای. اینجاست که میگن باغ داباد Can I have one? تابی yes. Thanks. عافیت olsun. bless you. نوش جان. عالی واقعا پخته. خیلی خوب پخته. بریم بزنیم بر بدن.